بیرون پر بیماری‌های واگیر داره. خانم من دکتر اینا در جریانه. برو بشور برو. خب بریم. کجا میخوایم بریم؟ نشستین؟ سالادولویه. یکی از همکارامون هست مریض شده تفلک، میخوام به اومده پیشو، میخوام ببرم شرقت بیمارستان یا آمپول بهش بزنیم و برگردیم. آخه بگردم. پس الان کجاست توی اتاقه. تو اتاق الان. اشکال نداره من باهاتون بیام. چی؟ خب تو کجا بیاش؟ پیش آقا جون بگو آقا جون تنهاست دیگه، پیشش باش تو میریم آمپول میزنیم میام. راست میگه. میخوایم بگردیم که. خب من دوست دارم باهاتون بیام. خب فقط این دستتون نشستین، این قضیه دست شستن رو خانم من پزشک میگه، اینا رو جدی بگیرین خواهشاً. چشم. ولی من دوست دارم بیام. بریم جسد بریم. اون جسد یه مثل جسد ما نست اینجا دیگه، کمک کن بریم بیاریمش. شما دستو بشون خواهشاً. آها خیلی خوب باشه. منو جا نذارین. من میرم تو قشنگ سر پوش آب میدم بعد زنگ میزنم بیارینش. خب ببین فقط یه میسکال بندازا یه وقت اعتبار تموم نشه. خیلی خب اینم بگیر حوصله‌اش رو نداره. به نظرت میتونه؟ تونستنش میتونه. فقط غلام جون گفته باشم من سهم بیشتری میخوام. برای چی؟ واسه همین کارا دیگه. معطل نکنین دیگه. چرا الان پیادهش میاد. سبی این چیزا بده من خودت راحت کن. راستیتش پول رادیولوژی نداشت. زیور رفت تو آشنا داره هماهنگ کنه که ببریمش تو. قیافش کردن به بی پولا نمیخوره. لباساش آدمی. من لباساش که مال منه. لباساش مال منه. دادم جلوی پرستارا خجالت نکشه یه وقت. میگم که چیز چارونی نگونه. چه ربطی داره؟ چه چرنی دیگه. بیا حالا بحث نکنید، کمک کنید بذارید. خیلی بی‌حالا. ببریدشون گوشه. سلام زیبا. سلام. تو چرا الان اومدی؟ شیفتت نیست که. من اصلا یادم رفته اون رادیولوژی تمیز کنم. بعد این دکترم که دیدی خیلی اخلاقش گنده خودش. گفتم فردا دردسر نشه اومدم. میگم کمک خواستی بگو ها. نه دیگه وجدان کاری بفرمایید. قربونت برم. ممنون. بیا با این ببریم. اون ببریم؟ نه با اون ببریم. نه خوبه با همین میبریم دیگه. بیا دیگه. افسر جون نگه دار. چرا نگه دار. منم کمک میکنم. خیلی بد حال بنده خدا. باره. کجا بذاریم؟ همونجا. یعنی اینجا؟ بلندش کن بچسبونش اونجا. گفتم برو بگیر. خودتو بپاس سرتو بگیر. سرت نخوریشش کن. برو بگیر. برو بگیر. سرشو بده بالا. سرش بالا. بزنم دیگه. بفرمایید. آقا جون نسکافه واسهتون آوردم. آقا دست شما درد نکنه، من نسکافه هم نمیخورم. من میخورم آقا جون. نوش جونت بابا جون. پس چای میل بفرمایید. چایی هم نمیخورم. من میخورم آقا جون، دست شما بخور بابا جون. ممنون. خب پس واسه شما آب پرتقال گرفتم. بفرمایید. آقا من آب پرتقالم نمیخورم، نمیفهمی؟ غلام جون نوکرتم 100 دفعه گفتم این ماسماسکو بذار رو شکمش. این چیه؟ گذاشتم رو شکمش دیگه. خب اگه گذاشتی رو شکمش پس این چیه؟ ببینم
بابا اصلا معلومه چی گرفته تو میخوای ببینی. بابا خب این هومه شکمشه دیگه، نگاه کن این رودشه. اینم معلومه نیست کلی بلیه‌اش چیه. نه بابا من کلیه تو عکس دیدم اینقدره. آقا من اصلا بلد نیستم، شما که بلدی خودت تنظیم کن منم عکس بگیرم. اون نوکرش قاطی میکنه، بالاخره یکی باید باشه که عکس بگیره. الان نه هیچ چیز نمیشه. اون تو برام عکس خانوادگی که نمیخوای بگیری، تو تنظیم کن من ببینم یه دکمه بیشتر نیست من فشار میدم. بیا شک عکس یادگاری هم که میخوام بگیرن یه خبری میدن تششایی شدم من. خودت خود دیر کردن خانم جون، دلم مثل سیر و سکه داره میجوشه. من چی میدونم الان پیداشون میشه. ریلکس بفرمایید. من میگم نمیخورم نمیفهمی. خب پس بفرمایید چی میل داریم برم واسهتون بگیرم. شام میخورین؟ آقا جون من شام میخورم. دختر تو چقدر میخوری؟ بگی تو اینجا چیکار میکنی؟ بگی دیگه. سامی میگم شاید باورت نشه اون تلویزیونش هست یهو عکس اسکلت اومد زد دنجاریوس. موقع نمیری؟ خب بابا 6 تا دکمه داره، یا مثل ارگ افتادی روش یا مثل این نونسک یک اینجوری میزنی زدی خار دکمه‌اش پریده دیگه. نه بابا باید دکمه‌اش خار داره. حالا دیگه اینو خازن داره. کی داره اینو؟ بس بیا نگاه بکن واردتری، من نمیدونم چی زده روش. سلام. ببخشید میشه بگید شما اینجا چی کار دارید میکنی؟ سلام. من اصری یادم رفته به رادیولوژی و تی بزنم، چون آقای دکتر مشغل ذهنم خیلی زیاده، با شوهرم اختلاف دارم. بعد الان اومدم که دیگه کارم انجام بدم. بله. یعنی شما نصف شب از خونه بلند شدید اینجا فقط برای یه تی زدن؟ دیگه وجدان کاری و اینا. بفرمی. کجا؟ بفرمی. پس شما در نکن بیا باشون. دیر کرده بودین آقای. آقایون کمکی تی زدن هستن دیگه بله؟ آخه آقایون این شوهر بیشعور من و همکار همگه. خوشبختم. آی دکتر این میمون ما بود، بعد رفت رو اعصاب ما، اعصابمون رو خراب کرد چون کمرش درد میکرد. ما آوردیمش اینجا عکس بندازیم. 2 تا هم عکس میگرفتیم واسه تو پاسپورتشون. خواهش میکنم. خانم مقدم است که شما متوجه نیستین. شما غیر قانونی وارد اینجا شدین و بدون اجازه دست به تجهیزات اینجا زدین. من الان میتونم پلیس رو خبر کنم شما رو تحویل پلیس بدم. نه آقای دکتر راستیتش چجوری بگم، این دوست من واقعا پول عکس رادیولوژی رو نداشت. یعنی آدمی که بی کس و کاره، بدبخت بیچاره است، پدر مادرش مردن، خدا رحمت شد، ایمونی آواره است، مجبور بودیم ما مگه نه غلام؟ بعد پس صداش قشنگ معلومه دیگه. پس من فقط میتونم یه ارفاق بهتون بکنم، اینکه شما همین الان اینجا اخراجید. بفرمایید. یه دقیقه صبر آقای دکتر، من با خانم شما آشنایی دارم. من 2 دفعه اومدم خونه شما، همه جا رو تمیز کردم براش کار. مورد من مشتی منم. آقای دکتر خانمتون اینقدر مهربون بود، در کمدشو باز که هر چی داشتم بی با سخاوت داد به من. حالا شما هم یکم مهربون. من جر و بحث نکنی، خواهش کنم بفرمایید بیرون. یه خورده گیزلنه یس. یخ زنن دیگه، مصیبتن اینا. بفرمایید بیرون. نه خواهش کنم، ما مزاحم شما نمیشیم. شما بفرمایید. دوستان به هم ریخته، یه 5 دقیقه استراحت کنیم ما میریم. آقا بفرمایید بیرون، مگه من با شما شوخی دارم؟ بس دیگه حالا ایتاه نزن تو آدم بوخد آنامو تو علاف من اخراج شدم. حالا دیگه باید برم این ور و خونه مردم رخشویی کنه. خدا یه جور میگه رخشویی، انگار اینجا تا حالا داشته عمل جراحی مغز میکرده. بعدم خوب شد زیور جان خودم. این چه شغلی از آدم میپرسن زنه چیکارش بگین اضافت چیه بیمارستان؟ من بدبختو بگم، من بگم شوهرم راننده نچکشه. بابا شما ناراحت نباشید، من الماس از گلویم بکشم بیرون، یه کاری می‌سازم کارس. یارمون تو ای خاک بس سر تو. جنگ بزنن تو رو زبی، الان هم نشکی شد دستمون پریدم الماس. تو خود دیگه داد زنی نشکیشو بلند اومدن هیچی نمیشه. غلام چی شد بالاخره به هوش اومد؟ داره میاد، داره بهتر میشه. آخه این زن تو گرفتی شکمو. چطور مگه؟ چای خورد، نسکافه خورد، تفنگ خورد،
دوغ خورد، همه چی خورد. من؟ دروغ بگم؟ بگو دروغ میگی. خوردین دیگه؟ وقتی آقا جون هزینه کرده خب اسراف آدم نخوره دیگه، زحمت کشیده، دوستشم بخورم. خب حالا ما یه تعارفی کردم، شما باید همه‌شو میخوردی؟ حالا شما خودتون رو ناراحت نکنید. بگین چی میل داریم برم واسهتون بگیرم. من هیچی نمیخورم. من میرم خونمون. آقا جون ببخشید. یه ثانیه دیگه اینجا افسره بابا افسره کشی می‌ذاره میگه بابا نگه واسه کار. مگه ندیدی کور بودی؟ مادر رفیق هر چی دلش خواست بارمون کرد، تو هم هیچی نگفتی. این پیرزن منظوری نداشت مگه نه مادر جان؟ اتفاقا با منظور گفتم یک دختر نباید اینقدر شکم باشه. اصلا بیراخته. نه جانا، من به احترام آقا جونت هر چی خرید خوردم. خاک تو سر زبیح، خاک تو سر موزه. چرا خاک تو چه همه با ما گیر؟ غلام واسه یارو رو چیکار کنیم؟ به من چه بعد به اخرون ماشین تو گیره. بس شراکت بی شراکت، برو حالا تو. راست میگه ها؟ یواش. نه خیر آقا جون، مثل گل چش اینا بر نمیداری ها. خواستم بپیچونن زنگ زدم پلیس، من خودمو سری میرسونم. خیالت راحت باشه. حواسم جمع. دورت جو عین گرگ؟ نه خیر، این شیر. بازی خوبه. ببین باید فکرام بزنیم رو هم، ببینیم چجوری بیاریمش بیرون ها. من دیگه فکرم کار نمیکنه. اخراج شدم، میفهمی؟ مشاعرمو از دست دادم. مشاعرت مال الان نیستا. دانش بابا. خب حالا باید چی کار کنیم؟ چه میدونم، شما هم اجازه بده رو مثل مته نرو رو مغز من. چه خبرته؟ چرا اینقدر بوق میزنی؟ اینجا بیمارستانه؟ باشه مشکل نیست. چند نفر از بچه‌ها بپرسیم بریم بارو خالی کنه. آقا اجازه ده استاد ماست. اینا مثل شیر اینجا واسطه. بیا چیکار کنم؟ آقا فتحی بیا کمک کن، بیمارا منتظرن. بیا کمک. بیا آقا اجازه زیبن بفرمایید. چای واسه چی؟ آساج خانم خسته شده. چای لازم نکرده. آقا کارهای مهمتری از چای داریم آقای فتحی. چی میگی؟ هیچی، یه قیف با روغن زیتون برده بیا. روغن زیتون واسه چی؟ بابا باید چربش کنی تا در بیاد. این گیر کرد اینجا، چرب بشه میاد بیرون. تا اونجا که من شنیدم واسه در آوردن چیزی رو چرب نمیکنه. پس برای چی چرب میکنه؟ نوکرتم برای همین چیزاست دیگه. حتما باید روغن زیتون باشه. آره. زبی جان منظورت اینه چرب باشه. میتونی از واسکازین، جیریس، اصلا روغن موتور، وازه. نوکرتم آقا فتحی، راجع به آدمیزا درسته میت مرده ولی لوازم یدک و موتور نیست که. نوکرتم بده. این قیفه؟ نه ولی همون کارگیفو میکنه. ببین من به پزشکی واردیت دارم. این نه اینکه اینجاش بلنده، میره تو حلقش همون کارو میکنه. خب میخوایم تو حلقش، نمیخوایم ته رودش. من با شما نیستم. من با شما نیستم. نکنیم پلیس چیه بابا؟ غلامه. آقا فتحی برو در وا کن. غلام به من گفته مثل شیر اینجا وامیسی، این مواظبی که کلا سرت نذارم. خوبه میگی غلام، یادم معقول که نگفته. دوم من جنازه رو که نمیخوایم بخوریم. سوم غیرتت اجازه میده این زن بره؟ باشه. سنگت قاپناچ. بازم به غیرت مردای قد. نه شما تشریف نبرید، من خودم میرم. چیه؟ ببین شما هم برید سر غلامو گرم کنی، من یه چیزایی تو گلوش لمس کردم. چیه؟ اومدم. آقا شما گفتم مرده رو ول نکن، ولی در رو وا میکنی؟ نمیخورتشه. غیرتت کجا رفته؟ زن بیاد در باز کنه. حالا اون زبی شد زن؟ آقا من شرمنده‌تون، من رومسیا، ما واقعا باید بریم افسانه جان ماچ کنیم، عذرخواهی کنیم ازش. اشکالی نداره ولش کنیم بابا. منم شرمنده شدم از روی افسانه، باید برم حتما عذرخواهی کنم ازش. بابا گفتم که اشکالی نداره. نه گوش کن، من به جای خواهر بزرگتر تو واسه آینده زندگی زناشوییت میگم باید بریم از دل افسانه جون در بیاریم، ماچش کنیم. یه ما عذرخواهی کردیم، گذشت خوبه. نه زبی یادشون من از دل افسانه جون در نیارم، خیالم راحت نمیشه. ول کنی زبین رو گفته بشه. نه زبین یا الله. بابا آقا جو دیوار خانم مادرش که اینجا واسه کی یالا میکنی؟ عادت کردم بابا. توف این زندگی غلام. نفهمیدم. چی خوردی؟ نارا خوردیم. تو گلوش هیچی نبود. این بود هست خرما. خاک بر سرت کن. چرا آقا جون؟ باید پول چیپس و نوشابه و آدامس و پفک و کرای آژانس به من بدی. آقا جون اینا رو که من نگفتم بخر، خودت خریدار چه آژانسی که من حساب کردم. باشه ول کنین شما دو تا هم دیگه. آمبولانس من بدبخت رفته، حالا شما دارین چیپس و پفک فاکتور میکنین. صبی یه دقیقه واسه ببینم. یعنی من اخلاص شدم، شما کارتو از دست دادی واسه یه هسته خرما؟
از روز اول اومده بود خواستگاره من به تو گفتم این قیافش مثل خلافکارا بود ولی شما باور نکردید.